गवाह से यार तू मेरे इश्क दा निकले आ बेवफा तू अखा किसे होर नाल लाइया सदा मैं मने तू मेरा ते मैं तेरे हुन दस मैं किवे वंडा अपनी जिंद जानिया داری میری دانشگاه؟ بپر بالا میرسونم. ای بابا چی شد؟ چی کار میکنی؟ اینقدر لجبازی هم خوب نیست. عاشقا رو که اینجوری اذیت نمیکنه. ببین لطفاً اینجا نمایش برپا نکن. چند بار بهت گفتم جلو راهمون نگیر نگفتم. خب منم چند بار بهت گفتم که بله رو بگو. اما تو اینجور نمایش به پا کردن رو دوست داری مگه نه؟ بهتر حد خودتو بدونی وگرنه اون وقت. وگرنه چی؟ بغلم میکنی آره؟ بیا بفرما. بغل کن. بیا. حرف دهنتو بفهم. هنوز که کاری نکردم خانم. وگرنه جرأت نداشتی اینطوری بیای تو خیابون. دستمو ول کن. چطور جرأت میکنی اینطوری رفتار کنی؟ ولم کن. ول کردم. ولی واسه اینکه دوباره دستتو بگیرم به تو هم فرصت میدم تا نظرتو عوض بکنی. حرف منو نمیفهمه. بچه هست دیگه. بهش میفهم. احمد اون داره از کنترل خارج میشه. نه مردمو میبینه نه موقعیتو میبینه. اون واقعا نمیدونه چطوری. چیزی ازش میدونی؟ کجا زندگی میکنه؟ کارش چیه؟ شماره تلفن یا آدرسش؟ هر چی که میشه؟ من در موردش هیچی نمیدونم. باشه. پس از فردا من تعقیبت میکنم و هر جایی که دیدمش از دستم نجات پیدا نمیکنه. من قبلا بهت گفتم این راه حل مسئله نیست. میفهمی؟ پس تو چی میخوای؟ من آروم و ساکت بشینم و اذیت شدناتو نگاه کنم؟ یا میری با داداش بلال حرف میزنی یا بذار من یه کاری انجام بدم. پس میخوای یه کاری بکنی؟ آره. باشه یه کاری بکن. چی؟ مامانتو بفرست خونه من واسه خواستگاری از من. فریه تو جدی میگی؟ معلومه که جدیه. یه ساله با هم دیگه در ارتباطی. حالا دیگه وقتشه. باشه. پس تو نگران نباش. من فورا میرم خونه و با مامانم حرف میزنم و میایم خونه شما واسه خواستگاری. تو اصلا نگران نباش. باشه؟ دوست دارم فریه. منم دوست دارم. من اینجوری تربیتت کردم؟ واسه همین تو رو دانشگاه فرستادم؟ تا آبروی منو ببری؟ تو چی فکر میکنی؟ فکر کردی هر کاری بیرون بکنی ازش با خبر نمیشم؟ اگه میخواستی آبرومو ببری اول میومدی منو میکشتی. نه خیر داداش، شما اشتباه فکر میکنی. احمد اصلا همچین پسری نیست داداش. اون فقط میخواست که مامانش رو بفرسته خونمون خواستگاری کنه و منم میخواستم زودتر بهتون بگم. مزخرف نگو.
تو با اونی ازدواج میکنی که من بهت میگم، اونی که من میخوام. آخه یه بار گوش بدیم ببینین ساکت شو. ساکت شو. تو میدونی وقتی حرف میزنم نباید وسط حرفام بپری. تو هم با دقت گوش کن. اگه از امروز به بعد پاتو از این خونه بیرون بذاری قلم پاتو خورد میکنم. مردم راست میگن. اگه میخوای آبرو تو ببری دختراتو بفرست بیرون خونه. حواست به این باشه. این حرفمو هر دوتاتون با دقت بشنوید. اگه دیگه اشتباهی ازتون سر بزنه قلم پاهاتون خورد میکنه. داداش از این به بعد این گوشی دست من میمونه. مشترک مورد نظر در دسترس نمی باشد. معلوم نیست فهریه تو چه وضعیتیه. چی شده داداش؟ چرا تا الان بیداری؟ این حرفا رو ول کن. تو این وقت شب از کجا میای؟ چطور؟ واسه اومدن و رفتن باید ازت اجازه بگیرم؟ ساعت 2 نصف شبه. دارم میپرسم از کجا میای؟ داداش هستی داداش بمون. نیازی نیست واسم بابا بشی. شما دوتا چتون شده؟ چرا نصف شبی دعوا میکنین؟ از این بپرسین که غیر از ولگردی کردن کار دیگه‌ای بلد نیست. نه به فکر خونه است و نه احساس مسئولیت به چیزی داره. اینجا فقط واسه خوابیدن میاد. مگه تو چه کاروباری داری که من نابودش کردم؟ خودت چی کار میکنی؟ مگه چی کار میکنی که به من میگی بیکار؟ خودت هم بیکاری. بس کنید جفتتون. هر وقت میبینمتون دعوا میکنید. بعضی وقتا با مهر و محبت با هم حرف بزنید. تا امروز همه ی مهر و محبتتون رو خرج این کردی. من چی به دست آوردم؟ از این خونه چی به دست آوردم؟ فقط سرزنش. آقا بالا سر شده. مامان جان، شما چتون شده؟ برای چی خودت رو ناراحت میکنین؟ شما که میدونین اون هر چی از دهنش در بیاد میگه. پسرم اون فکر میکنه که من دوستش ندارم. اونو ولش کنین. دیر وقته. برین استراحت کنین. تو احتمالاً دلت برام تنگ شده بود. واسه همین اومدم ببینمت. سورپرایز. الکی مزخرف نگو. از اینجا برو بیرون. ای بابا وایسا. چند روزه که ندیدمت. حالا که اومدم بذار نگات کنم. فهریه کیه پشت در؟ کسی نیست زن داداش. بچه همسایه است. ببین بهتره همین الان از اینجا بری بیرون وگرنه جیغ میزنم و همه رو خبردار میکنم. ساکت. داری من از چی میترسونی ها؟ تو خوشگلی و به دلم نشستی وگرنه دخترایی مثل تو رو. خب میدونی من چی؟ دخترایی مثل منو چی؟ بالا رو بگو وگرنه با خودم میبرمت. از این به بعد هر وقت به من فکر کنی اون وقت این سیلی میتونه تو رو به یاد جایگاهت بندازه. حالا برو بیرون. گم شو. بیرون. تو اشتباه بزرگی کردی. از امروز روزای بدت شروع میشه.
داداش بلال لطفاً. بهت گفتم از اینجا برو. نمیخوام چیزی بشنوم. داداش جان، منظورم اشتباه متوجه شدی. من نه نیت بدی دارم و نه تصمیم من اشتباهه. من که فقط میخوام با خواهرتون ازدواج کنم. من اونو خیلی دوست دارم. باور کنی نیتم خیره. اون با یکی دیگه ازدواج میکنه. 2 روز دیگه عقدشه. ولی شما چطور میتونین همچین کاری کنین؟ اونم بدون رضایت و خوشحالیش. آخه چطور ممکنه؟ این که من چی کار کنم یا نکنم و اینو خیلی خوب میدونم و برای تو بهترینه که از فهریه دور بشی. ببینین داداش بلال، من خیلی خواهرتون رو خوشبخت میکنم. خیلی خوشبخت. فقط شما یه بار به نیازی نیست بیشتر از این حرف بزنی، وگرنه من کنترلمو از دست میدم. شما کاملا حق به جانبین. البته حق هم دارین، ولی متوجه نیستین. من و فهریه اگه یه کلمه دیگه از ذهنت بشنوم میکشم تو همینجا چالت میکنم. بهت یه فرصت دیگه میدم. ببین اگه از این به بعد اسم خواهرمو به زبونت بیاری اون روز آخر زندگیته. از اینجا برو. بلال با یکی از دوستاش ازدواجتو تعیین کرده. وقتی شما همه تصمیماتونو گرفتی، پس چرا الان اومدین و الکی به من میگین؟ زنده داشت، اگه میخواستین منو بکشین یه گلوله بهم شلیک میکردین، حداقل کمتر اذیت میشدم. اینجوری برام تصمیم نگیرین که با کی ازدواج کنم. زنده داشت. فهریه قوی باش، گریه نکن عزیزم، خواهش میکنم. داداش چرا این کارو میکنه؟ زنده داشت قوی نباشی اون وقت میخوای چطوری تحمل کنی؟ آماده ای دیگه؟ فقط حواست باشه ماشین جای درست حسابی بذاری. باشه. اومد. امروز بهت نشون میدم که جایگاه تو و جایگاه من چیه دختر جون. برو سمت راست. آره اینجا نه، اینجا نه. نزدیک شدی وایسا. بیا اینجا ببین. بیا. برو تو. حرکت کن زود باش. برو ببینم برو. برو دیگه. چی کار میکنی؟ کمک! ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. بذارید من برم. لطفاً بذارید من برم. برو اونور، ولم کن. برو اونور، ولم کن، ولم کن. پس کسی پلاک ماشینشو یادداشت نکرده؟ نه خیر آقا، اون ماشین پلاک نداشته. خانومتون چطوری؟ ایشون کسی رو نشناختن؟ یا صورت کسی رو ندیدن؟ نه خیر آقا، همه چی اینقدر ناگهانی رخ داده که اون اصلا کسی رو نشناخته.
ببینم شما با کسی دشمنی دارین یا به کسی شک دارین؟ شک ندارم آقا، مطمئنم. این کار احمده. اون میخواست با خواهرم ازدواج کنه. اون اومده بود پیشم خواستگاری. وقتی من مخالفت کردم اونم حتما خواهرم رو دزدیده. این احمد کیه و شما چطور اونو میشناسین؟ خونش کجاست؟ راستش من اونو نمیشناسم و آدرس خونش هم ندارم، ولی شماره تلفنش پیشمه. باشه، شما شماره‌شو به اختر بگین، خودمون آدرسشو پیدا میکنیم. چشم. اختر شماره رو بنویس. 03. اگه راحت بله را میگفتی الان این اتفاقا برات نمیافتاد. به من توهین میکنی آره؟ دیگه نمیتونی همینجوری بیرون بچرخی. هی بابا، هی ساکت باشین، مامانم داره زنگ میزنه. الو. اصغر پسرم تو کجایی؟ همش گوشیت خاموش بود. از کی دارم بهت زنگ میزنم؟ چی شده مامان، چرا گریه میکنی؟ خیر باشه این وقت شب. اصغر اتفاق بدی افتاده. پلیس اومدن داداشتو بردن. من خیلی نگرانم. زود بیا خونه. خیلی خوب باشه، الان میام خونه. خدافظ. زود باش پسرم. چی شده؟ چیزی نیست بابا، خونه برم میفهمم چی شده. اصغر، حالا اینا چی کارش کنیم؟ همون کاری که وقتی به هدف رسیدیم انجام میدیم. آشغالو میندازیم بیرون. نگه دار. از دیدنت خیلی خوشحال شدم. امیدوارم که تا عمر داری منو فراموش نکنی. خدافظ. من کارم تموم شده بود و داشتم خونه میرفتم که فهریه رو غرق خون تو خیابون پیدا کردم. اون خوبه مگه نه؟ هم خوبه و هم نیست. اسد به من راستشو بگو. موضوع جدی که نیست. بلال، من میخوام یه حرفی بهت بزنم، ولی باید به من قول بدی که با صبر و حوصله بشنوی. اون خوبه نه؟ من واقعا خیلی سخته برام اینو بگم، ولی متاسفانه چند بار به فهریه تعرض شده. اون سرش هم صدمه دیده بلال، باعث شده بینایی چشمشو از دست بده. حالا دیگه شاید هیچ وقت نبینه. به اینجور پرونده ها خیلی امیدی نیست. قوی باش بلال، تو الان باید مراقب خواهرت باشی. داداش، منو ببخش فهریه، منو ببخش. کاش حرفتو قبول میکردم، کاش تو رو تو این روز نمیدیدم. من حتی لیاقت اینم ندارم که جلو روت بشینم. من باید بمیرم. شما تقصیری ندارین داداش. شما همون کاری رو کردین که به نظرتون درست بود. تقدیر من بد بود. خوب شد بیناییمو از دست دادم، وگرنه من چطور میتونستم با مردم چشم تو چشم بشم؟
من ولشون نمی کنم. ولشون نمی کنم. داداش شکایتتون رو پس بگیری. داداش لطفاً احمد رو آزاد کن. لطفاً. منو ببخش. بگو ببینم خوشگله. دونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگل. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌ش رو داد، به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. احمد، من با شکایت از تو کار اشتباهی کردم. من از کارم شرمنده‌ام. خواستی انتقام بگیر، خواستی هم ببخش. داداش جان، هر چی شد همش ناخواسته بوده. شما همدن این کار رو انجام ندادین. کاش حرفتو قبول میکردم. الان وضعیت جور دیگه ای بود. داداش بلال، اگه شما راضی باشین من هنوزم حاضرم با خواهرتون ازدواج کنم. احمد، تو داری چی میگی؟ عقلتو از دست دادی؟ به خاطر اون دختر این مشکلات برات پیش اومده، بازم میخوای باهاش ازدواج کنی؟ این هرگز ممکن نیست. لطفاً مامان جان، هر اتفاقی میفته بذار بیفته. چطور بذارم؟ تو که میدونی به اون دختر تجاوز شده. حتی اون بیناییشو از دست داده. داداش بلال، لطفاً بشینین. لطفاً. مامان، هر چی هست و هر جوری که هست من قبول دارم. اما من قبول ندارم. متوجه شدی؟ اگه این تصمیم آخرتونه پس منم به جونتون قسم میخورم که همه عمر خوشحالی رو تو صورت من نمیبینین. شما هر کاری بگین همونو میکنم، ولی هیچ وقت خوشحال نمیشم. احمد، من اگه بخوامم نمیتونم این لطفتو جبران کنم. من واسه نجات یافتن از بدنامی اون خونه رو ترک کردم، حتی محلم ترک کردم. روم نمیشه برم اونجا. هر اتفاقی که افتاده اونو فراموش کنین. حالا همه ما باید یه زندگی کاملا جدید رو آغاز کنیم. تو درست میگفتی. هیچکی بهتر از تو نمیتونه فهریه رو بخواد، نمیتونه خوشبختش کنه.
ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. احمق، از کی دارم بهت زنگ میزنم چرا جواب نمیدی؟ داشتم چمدونمو میبستم. 2 ساعت دیگه به دبی پرواز دارم. پسر تو چطور میتونی منو تنها بذاری یا بری؟ اول اون ادیب غیب شد بعدش هم تو. ببین، تو هر کاری میکنی باید تنها انجامش بدی. من که میگم قصه رو تمومش کن. یعنی چی تمومش کن؟ تو منظورت اینه که من بکشمش؟ آره؟ ببین، اگه تو میخوای زنده بمونی باید اونو بکشی، وگرنه یه روز این موش و گربه بازی تموم میشه و میری پای چوبه یه دار. تو فقط چند روزی صبر کن، بعدش همه با هم من دیگه دارم میرم. خودت میدونی یا خودت. خدافظ. به من گوش کن، به من گوش کن. الو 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 الای بابا. من الان چی کار کنم آخه؟ شما دوتا اینجا چی کار میکنید؟ گفتی دوتا؟ کی دیگه اینجاست مامان؟ تو اصغر پسرم. من میخواستم از زن داداش بپرسم که اگه میخواد بره پایین بهش کمک کنم، اگه نه زن داداش. احمد، ببینم اصغر از اول همینجوری؟ آره یه کمی بود، ولی الان نمیدونم چه شده. من نمیفهمم که چرا اینطور عجیب رفتار میکنه. چطور عجیبه؟ اینکه نه با هم حرف میزنه و نه دعوا میکنه، نه پول میخواد و نه تقاضای چیزی ازم میکنه. بس چند وقته که به نظرتون اینقدر عجیب رفتار میکنه؟ تو به هم گفتی که عجیب رفتار میکنه. ببینم اون باز هم قبل از ازدواجمونم همینطوری رفتار میکرد یا بعد از ازدواجمون اینطوری شد؟ تو چرا در موردش اینقدر کنجکاوی؟ هیچی، همینطوری داشتم میپرسیدم. دیگه دیر وقته، بگیر بخواب. آبروی منو که جلوی همه بردی. منم این کارو نکردم فیده. واقعا؟ پس کی گفت که تو این کارو بکنی؟ قلبم از اینکه تو رو از دست بدم ترسیدم. عشق من نمیذاره که تو مال کسی بشی. من اینجور عشقی نمیخوام که پدر و مادرمو به خاطر من بی‌آبرو کنه. اصغر! تو نمیتونی از دستم فرار کنی هیچ وقت. امروز که نجات پیدا کردی، اما فردا آخرین روز زندگیت.
مامان؟ این صدای مامان بود. احمد! چی شده مامان؟ چی شده؟ احمد، من از پله افتادم. چطور؟ پاهم لیز خورد به سرم. باشه بلنشین میریم پیش دکتر. آها خوبه. آروم چیزی نیست. بریم. ای بابا، سویچ ماشین. شما داخل بشینین، من میارمش. بیاین. آروم چیزی نیست، یواشتر. شما اصلا نگران نباشین، من الان برمیگردم. بشینین لطفا. اینجا بشینین تا من بیام. باشه؟ زود بیا پسرم. چشم مامان، زودی میام. فهریه سویچ ماشین کجاست؟ احمد، من از کجا بدونم؟ معذرت میخوام، فراموش کردم تو نمیبینی. من چقدر احمقم آخه. سویچ لعنتی کجاست؟ لعنتی. فهریه، تو این پلاکو از کجا پیدا کردی؟ ولش کن. خاطرات تلخی به این پلاک وابسته است. از خرم از همین پلاکا گردنش میندازه. چی؟ از خرم از این داره؟ سویچو پیدا کردم. به هر حال من میرم پیش مامان، اون منتظرمه. بعدم میبینمت. احمد بهم گوش کن. احمد اگه احمد داره میشنوی؟ احمد، اگه این پلاک ماله اصغر باشه، پس معنیش اینه که اون عوضیم تو این خونه هست. آره، تو درست منو شناختی. تو؟ و این پلاکی که دستته مال من. میخواستی در مورد من به احمد بگی؟ آره؟ نزدیک من نیا وگرنه جیغ میزنم. مامان! احمد، کسی از منو نجات بده! هیچ کسی نیست، نه احمد و نه مامان. اینجا فقط من هستم و تو. بهتره که نزدیک من نیایی. من به احمد میگم، من بهش سعی میزنم و میگم، من پلیس رو صدا میزنم. احمد، تو زمانی میتونی اینو به همه بگی که زنده بمونی. اشتباه کردم، زندت گذاشتم عوضی، ولی دیگه اون اشتباه تکرار نمی کنم. پاتو بذار اینجا. زود باش دیگه پسرم. کیف پولم کجاست؟ اشتباه کردی که این حرفا زدی. میخواستی به احمد بگی؟ احمد! برای آخرین بار هر چقدر میخوای جیغ بزن، هر کیو صدا میزنی بزن، چون دیگه صدات خاموش میشه. اصغر! احمد کمکم کن. احمد، نجاتم بده. احمد. اصغر! ای بابا، احمد چی شده؟ احمد! ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید.
دخترم، اصغر تاوان اشتباهشو داره اینجوری پس میده. ممکنه اون تمام عمرش تو همین وضع باشه. میشه لطفاً اون راز همینجا باقی بمونه؟ احمد، تو چرا چیزی نمیگی؟ تو ازش بخوا. چی بگم؟ باید از فهریه بپرسین. هرچی خودش تصمیم بگیره. دخترم، لطفاً بگو چه تصمیمی گرفتی؟ تو اصغر رو میبخشی مگه نه؟ خواهش میکنم این رازو به خانوادتم نگو. ببین دخترم، یه مادر داره بهت التماس میکنه، پسر منو به خاطر من ببخش، من ازت معذرت میخوام. من از طرف پسرم معذرت میخوام، التماست میکنم دخترم اونو ببخش. गवाह से यार तू मेरे इश्क दा निकलिया बेवफा तू अखा किसे होर नाल دیدی تیوی ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.